خیر ندیده. بیا بیرون ببینم. چیه کبرا خانم صبح اقل صبح چی شده؟ آتیش بریشه یا عمرتون بگیره. الهی خونه رو سر همه تون خراب بشه. الهی جلو چشمم پر پر بزنی تا من یه نفس راحت بکشم. شروع کرد کدوم آتیش به جون گرفته ای دست بس با پامون من زده یواشتر صدات هفت خانه اون برتر میره. تو برای ما آبرو نذاشتی. آبرو ندارین که بره گور به گور شده ها. نه تو آبرو داری که از روز اول معلوم نبود بابا ننت که نمون داداش تنلش بی غیرت. آهای سب کامیدم کجا داری بیری؟ باز میخوای منو بندازی زیر دست این زن آتیش به جون گرفته؟ آخه من چقدر از دست شما بکشم؟ چقدر فوش بشتم و با حرف نزنم؟ آخه کی به کار تو کار داشته سلیته؟ شماها سگ کی باشین کار به کار من داشته باشین؟ روزگارتون رو سیاه میکنم. بلا خورده ها زلیل مرده های تن لش گور به گور شده ها. زبانشو با فوش وا کرده. حاج آقا 20 ساله که تو خانه جون کندم، دیگه جونم به لبم رسیده. تو این خانه یا جای من است یا جای خواهر. میگی چی کارش کنم؟ دو دفعه از شوهرش دادم، از خانم که نمتنم بیرون کنم، رو دستم مانده است. بیندازش بیخریش یه نفر دیگه. حتی حاضر شدم بدمش کاظم خرکچی، ولی اونم خر نشد زیر بار نرفت. خدایا این چه بلایی بود سر ما نازل کردی؟ زن یه خورده حوصله به خرج بده، شاید یه آدم بی زبون بی پدر مادر بدبختی براش دست پا بده. تومن یک قران. سلام علیکم حاج آقا. علیکم السلام علی آقا. جنسی رو که ما داده بودیم فرستادیم تهرون، سرصداشون در اومده. خیلی واسه این حاج اکبر دل می‌سوزنی. خب راست میگن حاج آقا، برگه زردالو زده داشته. به جون بچه‌هات، امسال همه بلگه ها همینطور است. حاج آقا ما کنوز زن و بچه دار نشدیم. ها؟ زن نداری؟ چرا نمیفرمایین؟ بفرما بفرما بشین. آهای بچه یه چای تمیز بردار بیار. بفرمایین بفرما دیگه. اینجا حجره خودتونه، بشین داداش. علی آقا تو مثل بچه خودم. آدم تا زن نگیرد نه صاحب خانه زندگی میشد نه آسایش پیدا میکند. اصلا مرگ تنها بخوابد معصیت دارد. بی خود نیست که انجام وظایف شب جمعه اینقدر طرفدار دارد. من از خدا میخوام حاج آقا، دو سالیه که به فکر افتادم، منتها کسی رو ندارم که برام دست بالا کنه. آخه والدی که مرحوم شده. احلم دلیل به به. خب بقیه فامیل چطور؟ خواهری کسی هم ندارم. آخه خلاصه همینطور یالقوز یالقوزم. قصه نخو، خودم دومادت میکنم. مگر شما یه همچی محبتی در حق این بنده بو بکنید؟ من از خدا فقط همینو میخوام که یه آلونک داشته باشم با یه زن آروم و سربزیر که راحت زندگی کنم. آها پس همشیره من به درد تو میخوره. نجیب بی سر و صدا شوهر دوست. اختیار دارین حاج آقا تیکی که شما برای ما بگیرین که بد نمیشه. خب ایشون چند سالشونه؟ نه والا بچه نیست. اما خیالت راحت باشه، یه دفعه هم شوهر کرده، قدر زندگی رو خوب میدونه. خب پس اجازه بدید بنده با خاندایی صحبتی بکنم. نه در کار خیر حاجت. انشاءالله مبارک است. این دفتر را هم امضا بفرمایید. انشاءالله به پای هم دیگه پیش. با اجازه شما آجم امو شادمان دست شما سپردم. با اجازه بفرمایید شما جلوتر بزنم آج آقا مبارک بشه شنا. بفرمایید مبارک بشه. بفرمایید فقط به پا خفه نکنید. انشالله مبارک. خیلی ممنونم سرفراز فرمیدی. خیلی متشکرم. انشالله مبارک باشه، خوشبخت باشه. خیلی متشکرم، خیلی ممنونم، خواهش میکنم. مبارک مبارک مبارک. خدایا خودت به خیر بگذران. از خودت آباد و بده زری زری را ببری.
میترسم این تو به نرد نمیکنن چنون شرایطی گذاشتم که تا عمر درک بش میزد و بشاز با من میگی همسن نناتت چی شده چه خبره ملم کنی ملم کنی اونی که تو به من بایی سند تو از شکم مادر تو نیمده فایده ای نداره خودش رای خونه رو بلده. وای چه حرفا میزنی. چه شبی سر کردم. چه شبی. منو تو هجله تا صبح چشم انتظار گذاشت. آخ بمیرم برای دلت. میدونی کجا آدم میسوزه خواهر؟ میدونم خواهر میدونم. بد دردیه که آدمو تا لب چشمه ببرن و تشنه برگردونن. کجایی که بگیرم جر و واجرت بدم. اگه گیرش بیارم جیزالشو میکش. قصه نخور خواهر. اگه حتما اومده باشه تهرون حاج آقا تو این شهر آشنا زیاد داره. هر جا باشه پیداش میکنه. کلی پرسجو کردی فهمیدیم اومده تهرون. اما نفهمیدم اومده چی خاکی به سرش بریزه. تو این شهر آخه چه غلطی میتونه بکنه؟ بدون الان یه جا از قصه داره به خودش میپیچه و راه نجاتم نداره. ده زود باش دیگه. مردم شرکتی کامیار بفرمایی. بله
آقای سفری با شما کار داره. بله چشم چشم، بله چشم چشم، حتما قربان. بله قربان. با آقای کامیار در مورد استخدام مجدد بنده صحبت فرمودید؟ کامیار سایه تو رو با تیر میزنه، کم دوزی کردی تو این شرکت؟ قربان، پس اگر پول خدمتتان هست. چشم، بله. البته به عنوان قرض الحسنه. بگو قرض ال پس نده، مفخوره حقه باز، چقدر از این پولا گرفتی و پس ندادی؟ قربان، بچه ها خرج دارن. مزلقانی، میدونی اگه کامیار یه بار دیگه تو رو تو این شرکت ببینه چه بلایی سرت میاره؟ ده برو گم شو، برو گم شو. حالا علل حساب. ده برو گم شو. خیلی خوب، میرم. با چشم چشم، خدافز. آقای سفری، آقای کامیار با شما کار دارن. یه دقیقه دیگه میرم خدمتشون. عجله دارن، میخوان تشریف ببرن بیرون. چشم. بفرمایی تو. آقای سفری، ده تون کشمش برای ما رسیده. گویا اشتباهی شده که بارنامه‌شو برای شرکت کامکار فرستاد. خواستم اقدام کنین که رفع اشتباه بشه و جنسا رو تحویل بگیرین. چشم قربان. آقای سفری. اوی. بله قربان. بهتر همین امروز اقدام کنین. متوجه شدین؟ چشم قربان. آقای سفری. آقای محسنی از اصفهان اومده. امروز میاد اینجا. من با خانم میرم خرید، تو ببین چی کار داره، کارشو راه بنداز. چشم قربان. آقای سفری، مثل این که درست متوجه نشدین، ایشون تا به حال چندین دفعه اومدن اینجا و سرگردان شدن. میخواستم همین امروز کارشون انجام بدم. چشم قربان. قربان، در مورد استخدام مجدد بنده با آقای کامیار صحبت فرمودی؟ حالا باشه بعدن. باشه بعدن. باشه بعدن. خیلی جوان فعالیه، دیدی مثل فنر پرید رفت رو دستور من اقدام بکن. تازه استخدامش کردی؟ دو هفته از حاج مرتضای رضوی معرفیش کرده. حالا یه بچه مختصری به عنوان قرزال حسنی به بنده لطف بفرمایید. باشه باشه بنده بازی بچه مختصری به بنده لطف بفرمایید. آقای کامیار باید. آقای سفری، من بعد از هار برمیگردم. آقای سفری. بله. ببینم آقای سفری رو دعوت نمی کنی؟ بله حتما، امشب یه مهمونی خصوصی خونه منه، یعنی جشن نامزدی پسرم، سعی کنین حتما بیاین. شش قربان. آدرس خونه ما رو که می دونین؟ نه قربان. پس یاد داشت کنین. من الان چشم قربان. تیاتر دانشگاه ملی، اول خیابون دست هست، یه ردیف درست انتهای خیابون به یه تپه میرسه، بعد میپیچید دست چپ تو کوچه یه سراچه بلاک 68، یه خونه سفید رنگی. یادتون نره حتما بیاین، منتظرتون هستیم. خیلی متشکرم. غریبه دیدی به فکر شوهر دادن دختر خواهرت افتادی؟ خیلی دلش بخواد، تازه معلوم نیست میمی راضی بشه. ما رو دیگه رنگ نکن قربونت برم. این یه خورده تنگ نیست؟ تنگ مادر روزه. این که جر خورد. خب براتون میدوزم، مواظب باشید زیاد تکون نخورید. شیک باشه، بنده ایش تکونی نمیخورم. بنده امشب یک مهمونی مهمی دعوت دارم، منزل آقای کامیار، حتما معرف حضورتون هستم. کت خودم قشنگتره.
چطوره آبجی؟ حواست کجاست؟ میگم شاید بیاد دم نظرم. تو این شهر سکس آبشو نمیشناسه. مگه اینجوری هم میشه پیداش کنی؟ آدم اگه خودش گم نشه شانس آورده. خداحافظ. میگم آبجی یه دست از این شمدونا چش روشنی برای حاج آقا بخرم. آخ چش روشنی واسش بخرم. گیرش بیارم و حسابش رو میرسم. کیو میگی؟ اون جونم مرگ شده رو میگم. اگه دستم بهش برسه تیکه تیکش میکنم. برای این سرش بیارم که خودش هست کنه. خیلی خوب. بفرمایید تو. بفرمایید. خیلی خوش آمدید. بفرمایید خواهش میکنم. بفرمایید تا به آقای عبدی معرفی تو بکنم. بفرمایید. سفری کجاست؟ دیگه حالا پیداش میکنم. برو بابا تو هم. بفرمایید. بفرمایید خواهش میکنم. خیلی خیلی خوش آمدید. بفرمایید. بفرمایید خواهش میکنم. آقای عبدی من ایشون پذیرایی بکنید. خیلی متشکرم. خیلی خوش آمدید. خوش خوش آمدید. سعی مبارک کمش. دارواتون زیاد خواهش میکنم. خیلی خوش آمدید. تو که همش میرفتی یه خوردن به مهمونا بره. چی کار کنم؟ شیره بذارم دهنشون؟ متشکرم. ببخشید شما بخشید. عجب مالی ها خواهر زن منه. پس نون زیر کبابه. مگه ما با هم شوخی داریم؟ شاله با بله کار بخوره تو شکمه. پسر از هر حیث خوبه. نمیدونی چقدر کامیار ازش تعریف میکرد. خوشتیپه. شوهر اولت خوشتیپ بود. گلی به سر زن جز این که با دوتا بچه ولد کرد و رفت. آخه خاله جون شما هر کی میبینین میگین خوبه. عزیز من تو 100,000 تا مرد والا اگه یکی بتونه طاقت بچه های آتیش پاره تو رو بیاره. آدم سالم 2 دقیقه پیش بچه های تو باشه دیوونه زنجیری میشه. ببین این پسر خوبه محجوبه همچون حسابی تو مشتته. هر چقدر ازش بگم بازم اقدس خانوم بفرمین پلوما. شعله بر شعله بر و سر نیزه. امان از دست این مردای دله. زن خوشگلم که داشته باشن باز پیش کرونه میکنه. ببر اون چه بده چشم آقا. پس چرا سفری نگرد؟ دیگه پیداش میشه. آخه کی؟ چه میدونم اگه تو جیب منه. سفری بیا. خوش اومدین آقای سفری. بفرمایید تو. بفرمایید. بفرمایید خواهش میکنم. خانمم همین الان داشت دنبال شما میگه. پیداشون میکنم. با خانم جبلی صحبت. خودم میام حتما پیداشون. شما زحمت. یه ناجور اتفاقی بود. خیلی عذر میخوام. نگاه کن. عجب مولی. دلم خوش گریم. اون سرسینت میشم من. شعله بر شعله بر و اون نام دو آتیشه. بفرمین تو. بفرمین میمی جان. آقای سفری که صحبتشو میکردن خوشبختم. سلام آقای سفری. میمی ما خیلی ماهه. بله خیلی ماهن. هرچی ازش بگم کم گفتم. مثل هلوی پوست کند است. خونش نرفتین. خیلی با سلیقه است. تو رو خدا خاله جون خجالت هم بگیم. یه کمی کمروه. من یه سری به مهمونا بزنم. شما همینجا بشینی جم نخورینا. بشین عزیزم. بفرمین آقای سفری. خواهش میکنم. بفرمین. مرسی که شما میل نداره خانم. شما چطوری؟ ای بابا مگه دعوت کردن که شما باشه.
ببین داره به من لبخند میزنه. برو جلو سر صحبتو باز کن. برای چی؟ قرار بذار سه نفری بریم بیرون دیگه. خجالت بکش، باز شروع کردی. شعله بر. همین الان بر. شعله بر سر میزه زن. باید برامون کن. آخره دیگه برو برم. دیگه تو این دوره زن نمیدونه باید چی کار کنه. معلوم نیست مردا چی میخوان. همون چیزی رو که قبلا میخواستن. مثل این که از هم دیگه خوششون اومده. تو با سفری صحبت کن، یه طوری رازیش کن. آدم ها به چه کارایی وا میکنی؟ میگم فردا جمعه است، دعوتش کن با هم بریم بیرون. باشه. شهلا خانم برقصه، شهلا خانم برقصه، شهلا خانم برقصه، شهلا خانم برقصه. خجالت میکشه. خجالت نداره، برو برقصه. برو دیگه. آواره کرد. اگه پیداش کنم چشمشو در میارم. الانی میریم پیش آستقی برات یه سر کتاب باز میکنه، از زیر سنگم شده پیداش میکنه. بیا بریم حاج آقا. الان رفتیم. وای بازم رفت اون تو. تا اون دم مرگم یادم نمیره. من بی زبونو تو هجله چشم انتظار گذاشت و فرار کرد. حاج آقا یاله تمومش کن ببین. آنی که شش میزنم تیکه تیکش میکنم. آخه روا بود با من بی زبونی بی کس کار مظلوم این معامله رو بکنه؟ حاج آقا شب شد. نه خیره، گوشش بده کار نیست. اگه گذاشتم به تن آدم بچسبه. بیا بریم خواهر، اگه بخوای به هوایی حاج آقا بشینی تا روز قیامت هم شوهرتو پیدا نمیکنی. بیا بریم از این. چرا شوهر پیدا میشه؟ البته دختر شما گرهی در کارش هست که بختش باز نمیشه. چه گرهی؟ یتیمی را از خودش رنجانده، باید دو تا گوسفند بکشید. من خودم گوشتش را بین فقرا تقسیم میکنم. باشه، این
دختر بختش وا بشه، من دو تا شطور میکشم. خدا برکت بده. پاشو بریم دخترم، پاشو. خوش آمدید، خوش آمدید، انشاءالله درست میشه. سلام. سلام، بفرمایید، بفرمایید. خب بفرمایید چه مرادی دارید؟ آقا شوهر خواهر من گم شده. اگه زحمتی نیست یه سر کتاب واس کنیم ببینم کجاست. شما خانمی هستید پاک دامن، مهربان، نرم زبان، خوش قلب، اما مدتیست گلی گم کرده دارید، مثال کشتی که در وسط آب باشد، آن هم چه کشتی شکسته، دوری شما خیلی اذیتش می کند. خدا مرگم بده. آخ الان با دلی پردرد و چشمی اشکبار زیر فشار زندگی زجر می کشد. یه خورده تنگ بشیم این همه جا میشه. چشم یه خورده اونجا بزنم. بده اون ببینم. پیداش میکنم، خیالتون راحت خانم. احضار میکنم در صاحب این هیکل ارواح را از صاحب. بجارو کرده با روی خوش و دلی مشتاق و چشمانی اشکبار و آغوشی باز منتظر توست. عیالت خونه رو آب جارو خونه رو رو سرش خراب میکنم. چی رو آب جارو کرده؟ میفرستمش لا دست ننش. ایوا، آقای سفری، شما اینجور چی کار میکنین؟ شما ها که بازی نمیکنین، اقلا برین تو اون اتاق بشین با هم گپ بزنین. برین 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 تو با هم گل بگین و گل بشنفین. برین. هر دو چیکار کردی شیری؟ جام مسابقه بازی هنوز جا نیفتاده و بازیکن‌ها به کیفیت تاکتیکی هم آشنا نیستن و از نظر استراتژی دارن همدیگر رو ارزیابی میکنن. به نظر میرسه یکی از پرگل‌ترین مسابقات رو در پیش داریم. حالا هافبک روکی تیم باشه. یه یارو دریپ کرد. برو به جناح چپ. بله جناح چپ. تمام اعضای تیم در زمین حریف هستن. بازی با اون چپ. گذشت. ها شوت. ها نشد. یه موقعیت دیگه. حمله. وای وای توپ به دفاع میخوره و کورنر میشه. چه موقعیت طلایی از دست رفت. مدافعین و مهاجمین در محوطه 18 قدم جایگیری میکنن. فوروارد ها در التهاب یک پیروزی چشمگیر. کورنر از جناح راست روی دروازه حریف. درگیری زیاده. بازی بوی خشونت میده. عجب حریف سمجیه. ولی دفاع تیم به شدت مقاومت میکنه. حالا میبینم که دو یارو دیریپ تندی میده و جلو میره. ها شوت. گل گل گل. وای گل پیروزی. گلی که همه در انتظار اون بودن. واقعا پیروزی چه شیرینه. تماشاگر از شدت شوق میپا میده. سفری بود. سفری دیگه به انشاءالله مبارک است. عروس خانم سواد دارند. بفرمایی. مبارک باشه. از صمیم قلب به تبریک میگم. امیدوارم در زندگی خوشبخت بشی. به تبریک میگم. شانس آوردی. میترا زن فوق العاده ایه. ان شاء الله خوشبخت بشی. به تبریک میگم. خوب مالی گیرت اومده. خاله جون چرا گریه میکنی؟ عشق شادیه. بس دیگه گریه نداری. دست شوهرت بگیر و بریم خونه. به
تبریک میگم آقای سواری، ایشالا به پای هم پیر شی. خب خب بریم خونه. آه خواهش میکنم اجازه بفرمایید. من مطمئنم میترای عزیز و رجب علی عزیز یک زخوش. رجب علی چیه؟ اسم منه، اسم خودمه. من بهت میگم جی جی. جونه با جونه با جی جی جون، خجالت نکش ببوسش. جونه با آقای سفری زن خوبی گیرت جمعه ها دیخالی. بچه ها سب کنین کامیار بیاد بالا وایساده حرف میزنه. شانس آوردی بی درد سر پدر شدی. پدر؟ هنوز خیلی زوده. آخه میمی جون دو تا توپل موبل خوشگل و مامانی داره. دو تا؟ اونم چه دوتایی، مثل فرشته میمونن آروم بی آزاد. آقای عبدی چقدر حرف میزنید، شما برید من برم بالا کامیار رو بیارم با اجازه. به سلامت جی جی جو، تو ناراحتی؟ نه نه، دارم از خوشحالی پر در میارم. همین الان عقد کردم، همین الانم صاحب دوتا بچه شد. پس برو براشون اسباب بازی بخر بیار که بهت علاقمند بشن. برو عزیزم. اگه یه دفتی از این کارا بکنی گوشتو میبرم. من کاری نکردم، خواستم اون پولش بزنم. عیب نداره مادر جون. بچه ها عمو جونه خیلی مؤدب باشینا. خوب سلام. سلام عزیزم، حالت خوبه؟ هدیه ناقابلی که فرموده بودید برای بچه ها خریداری بشه حاضره. کامی سولی بیاین ببینین عمو جون چی خریده. بیاین ببینین سه چرخه قشنگیه. میچرخه، معمولا سه چرخه میچرخه. خیلی کم رو هستن. چرا اونجا وایسادی به تو بشی؟ آخه میدونین من هنوز آشنایی کامل ندارم. بیا بغلم عمو جونه ها، همون که گفتم عمو نازنازی، سلام کن. این عمو جونه شکلی نفتیه. ده ده یه چیزی بگو. دختر قنده اصل نازنازی. عمو جونه ناز کن، ناز کن. آها ده. چرا میزنی تخمه جن؟ ده چرا به بچه فوش میدی؟ بیا بریم بخواب بی تربیت. بیا این سه چرخه مال تو. اول اغلقو خفه شو. اول اغلقو تور سگ، یه دفعه دیگه بگی اول اغلقو همچین میزنم به کجات پانش. یا اول اغلقو رو تو کم کن بچه. اول اغلقو سب کن تا به ادب و نزاکت یاد بدن که ادب بزرگترین سرمایه است. خجالت بکش مرد گنده با بچه که سر به سر نمیذارم. امو لقلقو ولش کن، ولش کن، اون بچه هست خوبیت نداره مرد. میبریم شام بخور. چی پول
اجازه بده برات سوپ بریزم. بریز بریز پلو. سوپتو اول بخور. نایش میخورم. سوپتو بخور عزیزم. عزیزم از دستپخت من خوشت میاد؟ نه چی کار میکنی؟ تیزش کردم میخوام تو سر عمو لغلقو بزنم. نه اینجا نه نه سب کاش بریم اتاق خواب. تخمه جن ده سب کن نیم وجبی ده سب کن ببینم سب کن ده عددت کنم حالا بشین میدم منو دارن اذیت میکنن نداره ناراحت میشه متوجه نیستی که کم کم باهات دوست میشم خودت ناراحت نکن عزیزم این چیه؟ میخوام اینو بزنم تو سر امون لقلق ای بچه پرون نداره هیچی نگو خودتو ناراحت نکن بیا بریم یه دقیقه اینجا بشین تا حالت جا بیاد من اذیت میکنم اب نداره تو باید با بچه ها دوست باشی چین برو تو باید با بچه ها خوب باشی جیجی عزیزم دیگه حالی برای آدم خب حالا یه دقیقه اینجا بشین تا من برم یه دوش بگیرم بیام باشه فسقلیا دی برو دی پرو برو چیچی عزیزم اون حوله منو بیا عزیزم پس حوله چی شد چی رو مرسی الهی فدای قدت بشه الهی قربونه من دیگه طاقت ندارم آخه چی چوری برات بگم من دیگه نمیتونم آخه همه طوری که نمیشه که آخه جان فدات بشم بغلم کنم بغلت میکنم چشم برسه برای همین اومدم اینجا اومدم بغلت کنم آخه جان منم خودت فشار بده آخه فدات بشم آخه بیا پیش خودم نمیافتی Thank you.
ایزالشو میکشم. نو تو هجله چشم انتظار گذاشت و فرار کرد. الهی تیکه چیکه خونشه نخور دیگه خواهر. حاج آقا که الحمدلله آدرس شرکت پیدا کرده، گفتن یه سفری نامی تو شرکت کامیار کار میکنه، حتما خودشه. اون شرکت رو سرش میرم خراب میکنم. اونجا یه مش آدم حسابی هستن، یه وقت نری اونجا آبرو ریزی کنی. یا حاج آقا اومدی؟ نه خیر، رضایت نمیده. اصلا خودم میرم، آدرسشو که دارم. از این لباسات خوشم نمیاد، باید بریم با هم چند دست لباس شیک برات بریم. باشه، فرصت زیاده، اداره دیر شده، باید برم اداره. صبر کن منم باهات بیام، میخوام کامیاره ببینم. هم شرکت کامیار تو همه خیابونه. نمیدونم مرد که لنده گور، پس چی میدونی؟ علی آقا با اجازه. که نمیشه. حالا چطور میشه ما اینجا یه چای بخوریم؟ اول باید آدمو بخورم بعد تو. قربان تبریک عرض میکنم. چیزی جون من میام میشه کامیار. هی عمو، شرکت کامیار کجاست؟ شرکت کامیار خیابون اولی، یکی دو تا شرکت داری، یه سری بزن شاید یکی شرکت باشی. میخوام سر به تانه نباشی. خانم بره دنبال شر نگرد. استاد پارتی کاتیراک ورسته فرانسه. چیه؟ رسی، هیچ خودت تو آینه نگاه کردی؟ آره، چطور مگه؟ گوشت دراز شدی. کلم پیچ. تو عجل افتادی ها؟ تازگی ها یه قانونی دارن میگذرونن به نام قانون حمایت خانواده. فکر نمیکنم دیگه به این آسونی ها بتونی از دست زنت خلاص بشی. خب دیگه من میرم. میری پیش سفری؟ الان نه، ولی یک دو ساعت دیگه برمیگردم با هم بریم خرید. خداحافظ. خداحافظ. آقای خورشید در همون وایسه بینم شرکت کامیار اینجا. این چه جور حرف زدنه؟ حالا مگه چی شده؟ افاده ها طبق طبق سگا به دورش وقت وقت. وای چه پرون. حالا چیه؟ به من بخور. چه دو روز زمونه ای شده سری که آپارتی لخت و پتی. اوخ جار نه. سلام، با بنده امیرش. با تو بیارزه چی کار دارم؟ دنبال این سفری ذلیل مرده میگردم. خیلی خوب، تشریف داشته باشین، همین الان میگم بیا. انور نونواییه؟ طرف اومده عجب مالیه. طرف کیه؟ زن گرفته اینو دست به سرش کردی. میگم که اگه دلتو زده رد کن بیاد بغل ما. خوشم میاد، آتیش مزاج به درد من تشنه میکنه. سفری کجا؟ اگر اشکالی پیش آمده است نوکرت مزلقانی اینجاست. چه خبره؟ چرا از پنجره بالا میری؟ چیزی نیست. گوش کن، یه خانمی اون بیرون نشسته، بهش بگو ما اینجا سفری نداریم، یه جوری ردش کن بره. ای بی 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 چشم، خیالتان راحت. خدا بچه هاتون نگه داره. بر Thank you.
میگم خوب مالیه حقفه که از دست بره، تا طرف رو هوا نزدنش پاسش بده به رفقا، ثواب داره. ده برو خجالت بکش. کش چرا کش میندازی پسر؟ کش. خیالتان از هر جهت راحت باشد، اگر چنین آدمی را پیدا کردم به شما خبر میدم. شما بفرمایید. خیلی خوب، ببینید. تا ابد که نمیشد تو اون شهر کوچیک سگ دو زد. گفتم پاشم بیام تهرون یه کار حسابی گیر بیارم، پولی جمع کنم. والله همش به فکر این بودم. او بخوابه، هندونی زیر بغل من نزار، کور شده ای زلیل مرده. خیلی خوب، هر چی بوده دیگه گذشته. شما هم که فردا میرین سر خونه و زندگی. بله، گاهی اوقات پیش میاد تو زندگی. یه نصیحتی بهتون میکنم، همیشه یادتون باشه. از قدیم بزرگان گفتن گرفت که سفیده صبح برگردیم. شما هم هر چی دیگه حرف زدین و گله کردین بسه، بلند شین بریم بگیریم بخوابیم. فکر کنین که امشب شب زفافتونه. اگه شب عروسی نشود، امشب علی آقا تلافیشو میکنه. پاشی بنده همینجا جام خوبه. آخه میدونین تاکسی تکون داشت، میلنگش خورد تو سگ دستش، بعد سگ دستش هم خورد تو میلنگش، بعد جفتش خورد تو کمرم. اوه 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 اوه. پس همونه، تو از اولش هم لق و لوق بودی. بعد آهر پاشین بریم بگیریم بخوابین، میگن همه حرفا بین زن و شوهر تو رخت خواب حل میشه. پاشین. واخ واخ، من رغبت نمی کنم دست به هم بذاره. بلنشین بریم بخوابیم. بلنشو ببینیم. واه واه، صد سال سیاه، من برم بغل این ایک بریم بخوابم. علی آقا بفرمایید. آخ کمرم. آخه میدونین در اون تحت تصادف تاکسی چطوری برم بگم؟ خیلی خوب، اب نداره. شما دست و میلنگ و همه چیز تاکسی مستقیم. خیلی خوب، حالا بفرمایید. ناحیه از کمر من خورده که نمیرم. جون خواهر برو. نمیرم. ای با خواهر تو نمیرم، از ریختش بدم میاد. آخه برای چی شوهرت؟ نمیخوام برم بابا جون، نمیخوام برم، مگه زوره؟ چرا آخه دلیلشو به من بگو. نمیرم. برو تو خواهر جون، برو جون خواهر، برو. باشه میرم، ولی به جون خواهر کور بشم اگه بهش دست بزنم. خیلی خب، تو حالا برو تو. من بی زبون و تو هجله میکاری میری ذلیل مرده. عرض کردم که میلنه توی کمرم. من میدونم با اون میلنگ چی کار بکنم. سلامتی، منم شوهر داشتم و هر شب تنها میخوابیدم. جلو آتیش به جونم زد. آخه کمر رو برم. آتیش شغال دست داره، وقتی که شغال دست داره میشه چی تصادف از هم دیگه متلاشی بشه، مستقیم به کمر آدم میخوره. و وقتی که به کمر خود یک ناحیه از کمر رو میدنگ میاد میشه. حاج آقا بیا بیرون دیگه، اینا دارن میرن، الان اتوبوس حرکت میکنه. نه خیر، خبری نیست. شما برین خواهر، اگه بخواین منتظر حاج آقا بشین، ماشین رفته و برگشته. علی آقا با علی آقا کو؟ باز کجا رفت؟ این آتیش به جون گرفته، الان داشت اسبابا رو میبستا. ولی نمیدونم. نکنه رفته موا؟ نه بابا، حاج آقا به کسی مهلت نمیده.
از کدوم گوری رفته؟ شاید رفته سر کوچه؟ بیا بریم ببین. بریم. زمین گرم بخوری؟ کدوم سوراخ خودتو قایم کردی؟ علی آقا! علی آقا! خانوم از اونجا رفت بالا. خب بنده خوش بیا دستو بگی قلاب کنم برم بالا. باکه بنده رو کرتم نزن نیمی جون، نیمی جون داد نزن، فقط داد نزن. برات میگم، میگم، میگم. آره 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 چیز شده بود، چیزه. اون یارو مزلقانیه که گفتم و گرفتار اون شده بودم، بیچاره تصادف کرد. آره آره بعد میام خونه برات میگم. آره همون مزلقانی بیچاره الان در حال مرگه. اونم چه مرگی. آره باش. کجاست این آقای سفری؟ مگر امروز نیامده شرکت؟ گویا کسالت داره. کسالت یعنی چه؟ اینکه نشد، بچه ها خرج دارن. آدرس منزلشون رو بدید بنده شرفیاب میشم. بیچاره مزلقانی چنان تصادفی کرده بود که یه جای سالم تو بدنش نمونده بود. چرا؟ آخه میدونی سگ دست ماشینش رفته بود توی شغال دست، یعنی شغال دستش صاف رفته بود تو فرمونش. بیچاره آشولاش شده بود. آخه یکی باید به این راننده های وحشی بگه چرا اینقدر تون میرم؟ مگه تو این جاده ها سر میبرن؟ همینو بگو، اگه دیده بودیش دلت آتیش میگرفت. نمیدونی چه شبی رو به صبح رسوندن. تو چرا شب موندی؟ من کسی رو نداره. نه بابا، بیچاره زنش مرده، بچه هاشم گذاشتن و رفتن بی پدر. بیچاره، اگه تو هم به دادش نمیرسیدی معلوم نبود تکلیف این بدبخت چی میشد. میگم چطوره بریم دیدنش؟ نه نمیخوام، نمیخوام. چرا؟ گناه داره. تو خودت گفتی کسی رو نداره. نه بیچاره مزلقانی مرد. آره نمیخواستم سر قضا بهت بگم. صبحم که دیر اومدم رفته بودم امامزاده عبدالله، کفن و دفنش کردیم و برگشتی. بیچاره. آقا اگه بدونی چی به چرا همچی میکنی؟ مثل که یه چیزی رفته توی تنم، توی تنم، نه تو تنبونم. شلوار تنبون چیه؟ پدرم در اومد. وای چرا شلواره که در میاری؟ آخ داره میزنه. خجالت بگه که بکش بچه لخ نشو. یه چیزی داره اون تو وول میخوره. داره اون تو وول میخوره. دیدم خبی نگاه نکنی. بلا سو بریم در دیدم. یاری بی اینجا اینه درار این وامونده هارم درار. حالا باده باره بگی بخوام. آره تا صبح گرفتار اون مرحوم بودم، دارم از بیخوابی میمیرم. آه.
کباب و لط و پار شده بود، یه جای سالم تو بدنش نمونده بود. من که باورم نمیشه اون بیچاره مرده. همین یه هفته پیش بود که اون حقه باز همون بهتر که مرد. بسو بخوابمه. این بلاها تمامی ندارد. برای یک لقمه نان چقدر باید جان کند؟ یعنی چی؟ من چه میدونم چه خریه. چیه؟ چیه خانم جان؟ مگه جن دیدی خانم؟ شما زنده اید؟ زبونتون رو گاز بگیرید خانم، میبینید که صحیح و سالم جلویتون واسادم؟ شما مگه تصادف نکرده بودید؟ خدا نکند خلاف به عرضتان رسانده. راستش بگو. جونی شما والا. بارکلا پسر کوچولو، اسمت چیه بابا جان؟ نزنی بابا جان، نزنی. ببینم، گفتی مزلقانی چه توش؟ مرد تموم شده رفت. تموم شده رفت؟ چرا میزنی؟ آخه باس آخ، ددی تخم بکن. مامان مامان اجازه بدید توضیح بدم. به هم توضیح نمیدید. وقتی که من رو توضیح بدم سر مرد کنه میذاری؟ آره بزن، شما بزن. بری به حرفای من گوش بده. اجازه بدید من توضیحات کافی به شما بدم. خیلی که نمیشه که اگر شما به حرفای من گوش نکنید. برو گم شو همون جایی که دیشب رفته بودی. گروه تو گم کن از اینجا. سوء تفاهم شده. به حرف من شما گوش کنین. ببینید چی میگم آخه. اگر این کار نکنید خیلی خوب ده. امیدوارم برای بار دومم بیوه بشی، برای بار سومم بیوه بشی. شوهر به خوبی من محال پیدا کنین. شوهر خوشگلی مثل من اصلا. آی خدا بگم این بچه ها تو چی کار کنه. نه جونم جا نداریم، اتاقمون پره. پس تکلیف من چی میشه؟ برای چند وقت اتاق میخواستین؟ نمیدونم. میخوای اتاق اجاره کنی؟ آره عزیزم، تو اتاق سراغ داری؟ من یه اتاق سراغ دارم، اجارش هم ارزونه. میخوای نشونه بدم؟ آره بریم. برو بریم. اونهاش اینجاست. زن خیلی خوبیه، صابونه هم بیبه هست هم جوونه. فقط باز هوای آقا داداشش رو داشته باشه. آقا داداش کی دیگه؟ داداش زلیخا خانم صابخونه دیگه. خیلی غیرتیه، تا حالا چند نفر رو زده لط و پار کرده. سلام عرض میکنم. سلام آقا. اتاق خالی میخواستم. تنها؟ بله. شما که آقا داداش رو میشناسین، چرا مرد عذب میاریم؟ آخه تنهای تنها نیستن آبجی، والدینشون فعلا مشهدن، تا چند روز دیگه میان. خب پس اگه اینجوره بفرمه این آتاقو ببین. باشه بیا تو. یالا اون آشش اونجاست، آفتاب رو هم هست، بهتر از این گیرت نمیاد. نه بهتر از این گیرم نمیاد. آقا داداش اینا رو داده بیارم. خودش کجاست؟ داره میادش. آخه کی؟ گفت الان نمیاد. بذارش اونجا. بچشم. یا آقا پس انعام ما رو بدین. حالا چه عجله‌ای داری؟ نه دیگه ما اینجا هیچ کاری نداریم. انعام رو رد کن بیاد. بیا. قربون دستت. سلام. سلام عسکر. مستجر جدید هست. چه نفرم؟ تنها هستم. به یارگوز اجاره نمیدیم.
آبجی و مادرشون مشهدن، تو چند روز دیگه میان. آسه میری آسه میری، سرت هم بلند نمیکنی، بلند کنی میبرن. چشم بروش کنم. تو هم دیگه نمیخواد بری خری، دیگه نمیخواد پاتو از این خونه بذاری بیرون. حساب قلومم خودم میرسم. چشم آقا داداش، آقا داداشون منو نشناخت وگرنه با من شوخی نمیکرد. یه سرت اون اونوایی کار میکنه، چطور تو رو نشناخت؟ تو رو خدا کاریش نداشته باش. نه ترس، کاریش ندارم، فقط میندازمش تو تنو. بفرمایی بفرمایی، یه چایی بخوریم. اسباب اساسیتون همینه؟ نه خیر، مادرم اینا بعدن میارن. خیلی خب، پس فعلا من اون اتاقو بهتون میدم تا اسباب اساسیتون برسه. گوسفندو که ما کشتیم، گوشتش هم که شما خودت قسمت کردی، اما بخت این دختره هنوز واز نشده. آخه من چی کار کنم؟ گفتم که یک پیراهن مراد بین دو نماز برایش بدوز، بکن تنش. اون دعا را هم که دادم به آب توبه بشور بده بخوره، خیالت راحت باشه، یک شوهر نجیب و سربزیر برایش پیدا میشه. خدا عمرتون بده. به امان خدا خواهرام. پاشو بریم مادر، پاشو. خب خواهر، شوهر نگون وقت شما پیدا نشده هنوز؟ ده پیدا شد، گردن شکست. ولی باز فرار کرد. عجب عجب، گمونم جادو جنبل کردن، پیش آبچین بند نشد. نذاشتن، اگه همون روز که پیداش کردم قلمه پاشو خورد میکردم دیگه فرار نمیکرد. علی آقا بیداری؟ اوی سلام. سلام علیکم. صبحونه نخورده داریم میریم. شما چرا زحمت کشیدین؟ اختیار داریم. دست شما درد نکنه، چه صبحونه مفصلی. ببینم شما تنهایی زندگی نه، میکنی؟ نه، خونه آقا داداش همین بغله، منتها زنش با من نمیساخ، من اومدم اینجا. مستجره دیگه هم داری؟ زلیخا! ای بای خاک به سرم، آقا داداش اومد. خوبه، من هفته یکی دو شب میام اینجا. منم باهات میام. پس میترا چه میشه؟ دلش کن بابا اونو. دیر، به این زودی دلتو زد؟ سلامتی. اینجوری راحتم، یه اتاق اجاره کردم واسه خودم زندگی میکنم، هر وقت میخوام میرم، هر وقت میخوام میام. ببین، بالاخره اگه میترام ولت کنه به هر حال از این زندگی آلاخون بالاخونی خسته میشی. یه صابخونه دارم، زن خیلی خوبیه، اتاقمو مرتب میکنه، رختامو میشوره، تا صبحونه نخوردم نمیذاره از خونه بیام بیرون. ای با علی آقا، صبحونه نخورده میریم؟ آخه نمیخوام هر روز باعث زحمت شما بشم. ای با اختیار داریم، دهنه ناشته که نمیشه رفت سر کار. بفرمایی یه پیاله چایی بخوری. آخ چی شد؟ پام پیچ خورد. اجازه ببرم تو بالا. ای با آره لم بده. یوشتر درد میکنه. یوشتر. من بمالم خوب میشه. یوشتر. نمیدونی چه درد میکنه فشار. کسی خونه این؟ بهتر شد؟ آره بهتر شد. خیلی بهتر شد. مواظبش باشین. نکن، طوری در نمیاد. فدات بشم، فدای زیپت بشم. اگه زیپو با کنی جیغ میزنم. فدای جیغت بشم. همسایه ها رو جمع میکنم. فدای همسایه هاش چم. زلیخا خیلی
نکنه چم. مفاده این نکنه چم. چه خبرت من؟ مفاده خبره چم. چی کار کنی؟ مثل که یه صدایی اومد. مفاده این صدا چم. چی کار میکنی مرد؟ یه وقت آقا داداش میاد. مفاده آقا داداش چم. گفتم بی برم صبر کن آقا داداش ما عقد کردیم دیروز عقد کردیم گفتیم امروز که اخنومه رو گرفتیم بهتون بگیم بله عروس خانم سواد دارم؟ پس هم گوش بدنید اینجا خوبه بذارش اونجا چه خبره؟ آقا داداش فردا شب سور میده کلی آدم دعوت کرد واسه چی؟ خب راست میگه مردم توقع دارن میگن داشامد آبجوش عروس کرده یه چایی هم به کسی شد بح داش علی سلام علیکم السلام و علام فوروزت بخیر میگم شرکت فلان خدافر آقای رئیس و برای بچه های شرکت هم دعوت کن فردا شب تشریف بیارن اونا کار دارن گرفتارن نمیتونن ده؟ بهشون بگو آخ داداش دعوت کرده فکر نکنم اونا بتونن بی بیان مکت چونشون سر شدن بیاریم ببینیم کی جانت داره جانت شما زحمت نکشین شما زحمت نکشین بنده خودم دعوت چون میکنم بیام سگه کی باشن که نیان علی آقا گوشت با آقداداش باشه تو دیگه ناسلامتی دومات شدی این لباسا که پوشیدی خیلی رین تن تن شدی باز یه دست لباس تنت کنی که وقتی از زیر بازار چه رد میشی هفت پشت سر ما نباشه خودم برات یه دست لباس مچتی میخرم همینو میگم زلیخا فعلا لباسای حسن بهش بده بپوشه بیا بریم شکنم نگاهش به درو با اجازه بندارم لباسای حسن رو تنم کنم بذارین اونجا چرا امروز آوردی قرار بود فردا بیاری مواظب باشی توریش نریزه تا اون نمیدم حسن کیه شوهر اولم بود خدا بیامرزتش اون سرم سیخه آورد آقا داداش زد تو آبگاش دو ماه بعد از دنیا رفت سلام علیکم لیک گفته بودم یه صندوقم سیب بفرسته الان نمیاره باز دارش اونجا چشم دیر شدی آدم حساب یه پایی میبینم یه پایی به پایی افتی براو شد آب سینر بده چلو بینم نشد جلوتر شیکم جلوتر آها حالا یه خود آقا منش را برو خروکی پایی حرکت خدا حافظ نگاه جای للکی رو باش سلام عرض میکنم قربان یک وجه مختصری قرض الحسنه پول ندارم پس بفرماین شما بفرماین چیه؟ یک عرض خصوصی دارم شما بفرماین و
بنده کبرا خانم رو دیدم، پریروز دیدم، البته چیزی نگفتم. به آقای کامیارم البته چیزی نمیگم. من همین 20 تومن بیشتر ندارم. 20 تومن؟ شوخی میفرماین، مخارج خیلی بیشتر از این هاست. این روزها بچه ها کلی لباس و لوازم مدرسه میخوان. مادر بچه ها سفارش لباس داده، بنده یادداشت کردم، اجازه بفرماین. بله، کت و شلوار برای خودم 3 دست، پیراهن و کروات، جمعش شده درست 1542 تومان. 42 تومانش هم نمیخواد بدی، مال خودم. خیلی ممنون، من از این پولا ندارم بدم. الحمدلله پیش رفقا اعتبار دارین، قرض کنین. خیلی رو داریا. قفل دهن ما بیشتر از اینا میارزدا. آقای کامیار با شما کار داره. چشم، الان میرم خدمت چون. بگیر. با چکه؟ حالا باید بانک هم رفت؟ بفرمایید. با بنده امری داشتید قربان. بشین. چرا به من نگفتی که با میترا حرفتون شده؟ بشین. یه هفته است که سر خونه و زندگیت نرفتی، حتی بهش تلفنم نکردی. بشین. خب از این اتفاقات برای هر زن شوهر جوونی پیش میاد. من و خانمم با میترا صحبت کردیم، بالاخره راضیش کردیم که آشتی کنیم. میترا امشب میاد خونه ما، تو هم بیا. بهترین فرصت دستتو بذاریم تو دست میترا و بریم سر دی. چرا شکلک در میاری؟ چیزه امشب بنده رو معذور بفرمایید قربان. آخه میدونین آقا داداش شوهر خاله دختر خاله دختر خاله مریضه. پس این بهانه ها برای من نیار. بشین، تو امشب حتما باید بیای. معذرت میخوام، من نمیتونم. گفتم بشین. بشین. نه خیر، شما خواهش میکنم بفرمایید بشین. تو بشین، منم میشینم. شما بفرمایید بشین. ببین تو الان سر شما بفرمایید باید حرفا بشین. بالاخره میای. چی شد کوچ؟ پیداش کردم، دیشب تا صبح دنبالش میگشتم. کجا بود؟ اجازه بدین. پس راه بیفتگه؟ اجازه بدین. قرار آقای کامیار و آقا داداش و دو سه تا گردن کلوف بیان که دست جمعی بریم به خدمتش برسیم. خواهید هر سه را طلاق بدهید آقا؟ بله.
نمیتونم دیگه. ناراحت نشو خاله جون. بیا بریم. بیا. اجازه از کمکتان کنم. چرا برو میذاری؟ شما سر من نیست. مردشون ریخت برم. خانم. باز بار برو. تو هم از اون بار برو. این آب دعا را هم ریختم دم در، دیگر کار تمام است. بنده فکر میکنم از اون طرف رفته باشه. زنی در خانه وا میشه یک شوهر، همه چی تمام از در میاد، تو به سلامتی دخترتو بهش میده. خدا کنه آسد تقیی. خیلی ممنون. خو قابلی نداره. نجاتم بدین، میخوام منو بکشه. بفرمایید قدمتون سر چشم. بفرمایید این دفعه حرف آستقی درست در اومد. بفرمایید. بفرمایید بشینین. بفرمایید اینجا بشینین. خانمو ایوا بطول شربت بیار. خانمو یا الله، خانمو واسه بطول خواستگار اومده. شب مراد است امشب، بیچارگیاش مال دو مادر است امشب. بادا بادا مبارک بادا، شالا مبارک بادا، ای یار مبارک بادا، شالا مبارک بادا. از دو چاله در اومد، دوباره افتاد توی چاله.